مجازی سازی رو از کجا شروع بکنیم؟ چجوری متخصص یا کارشناس مجازی سازی یا ویرچوالیزیشن بشیم؟ چه گرایش هایی تو حوزه مجازی سازی وجود داره؟ چه تخصص های مختلفی و چه رشته های مختلفی در حوزه مجازی سازی وجود داره؟ توی این ویدیو ما میخوایم به بررسی یک مسیر راه جامع و کامل برای اینکه شما تبدیل به یک متخصص مجازی سازی بشید و بتونید شغلتون رو، کار آیندهتون رو تضمین بکنید میپردازیم. من محمد نصیری هستم و با سابقه بیشتر از 2 دهه فعالیت در حوزه فناوری اطلاعات و سطح کلان کشور و به عنوان بنیانگذار انجمن تخصصی فناوری اطلاعات ایران در این ویدیو میخوام این مسیر راه رو براتون باز بکنم. اگر علاقه‌مند به دیدن چنین ویدیوهایی هستید، نقشه راه‌ها و مسیرهایی که برای بهبود عملکرد شغلی، چیزی که میتونم ساده بگم، یا بالا بردن سطح تخصصیتون در واقع نیاز دارید، کانال من رو سابسکرایب کنید و در یوتیوب و اینستاگرام با اکانت ایران سایسک من رو تعقیب کنید. بریم ببینیم که قرار هست داخل این ویدیو ما چه چیزهایی رو با هم بررسی بکنیم. خب به عنوان نقشه راه یادگیری مجازی سازی از این ویدیو در واقع اسم میبریم، ولی فرض رو برای میگیرم دوستانی که من رو میشناسن که هیچی نیاز به معرفی نداره. دوستانی هستن که من رو نمیشناسن، به هر حال وارد بازار کار اگر بشید یک روزی حتما من رو میشناسید، از دوستاتون میتونید بپرسید، زیاد راجبش صحبت نمیکنم. نکته اینجاست که کسایی که این ویدیو رو دارن نگاه میکنن، من فرض رو بر این گرفتم که شما یک ویدیوی دیگه از من به عنوان شبکه رو از کجا شروع بکنیم رو دیدید. چرا؟ چون در واقع ما هر چیزی که اینجا میخوایم برای شما باز بکنیم اضافه شده یا در واقع یکی از گرایش های تخصصی هست که در ویدیوی شبکه رو از کجا شروع بکنیم بهتون به عنوان گرایش های مختلف شبکه معرفی کردیم. خب طبق روال من همیشه یه سری سوالات رو ابتدای کار میام با هم بررسی میکنیم. یک در واقع نکته‌ای رو بگم که دوستان، اولین مقاله، چون هنوز ویدیویی به عنوان مسیر راه یا نقشه راه در حوزه مجازی سازی وجود نداره، اما اولین مقاله رو من نوشتم، همونطوری که مقاله های مسیر راه دیگه رو نوشته بودم و اگر سرچ بکنید مجازی سازی رو از کجا شروع بکنیم، مقاله شماره 1 از وبسایت توسینسو مقاله است که من راجع به این نوشته بودم. حالا امروز می‌خوایم یه ذره بازترش بکنیم و در قالب ویدیو و گپ و گفت این مورد رو ببریم جلو. من طبق چیزی که قبلا صحبت کردم فرض رو برای میگیرم که شما ویدیوی شبکه رو از کجا شروع بکنید رو دیدید و مسیر راه شبکه رو میدید، چون مجازی سازی چیز جدایی از بحث شبکه نیست و یکی از گرایش های تخصصی حوزه شبکه محسوب میشه. پس من نمیتونم، همینجا شما براتون باید واضح باشه که من نمیتونم بگم که من شبکه نمیخوام بخونم، من از ابتدا میخوام وارد مجازی سازی بشم. نه، شما باید شبکه رو بدونید که وارد حوزه مجازی سازی بشید. خب یه نکته رو بگم بچه‌ها، من 2 تا مسیر و راه مختلف رو داخل این ویدیو به شما معرفی میکنم، چون علاقه‌مندی شما رو در حال حاضر نمیدونم، شما بر اساس علاقه‌مندیت میرید اون رو انتخاب میکنید. نکته اینجاست که من چیزی که امروز دارم براتون باز میکنم بحث تجربیات کاری خودم در حوزه مجازی سازی در مراکز داده ایرانی، خارجی و به ویژه مراکز هاستینگ هستش. ما 2 تا مسیر راه داریم. معمولا مجازی سازی ها رو در سازمان ها به یک شکل انجام میدن، در شرکت های خصوصی به یک شکل انجام میدن و مجازی سازی مبحثش در مباحث هاستینگ و سرویس دهنده های اینترنتی و سرورهای مجازی یک نوع دیگه است. 2 تا پلتفرم تقریبا متفاوت هستن. خب امروز هر 2 مسیر راه رو با هم میبریم جلو و چه خوبه کسی همه این مسیر راه ها رو در واقع همه این دوره ها، همه این تخصص ها رو با هم داشته باشه که یک پکیج بسیار کاملی است. حالا خورد میریم جلوتر. مطمئن باشید اگر چیزی رو جا انداختیم یا براتون ابهام است حتما کامنت بذارید، من حتما در کمال در واقع چی میگن حوصله بهتون پاسخ میدم که چه ابهاماتی تو این قضیه است. چون واقعیت ماجرا این هستش که حالا شبکه رو اگر بگیم یه مسیر راهی داره یا امنیت رو بگیم یه مسیر داره، مجازی سازی چیزی هست که دقیق و مشخص مسیر راهی نداره بدون تعارف. خب و من بر اساس تجربیاتم دارم به شما میگم که این دوره ها، این تخصص ها رو یاد بگیرید، در بازار کار در واقع کار خودتون رو گارانتی کردید و از طرفی مسیر درستی رو میرید جلو. بعد از اون خودتون میدونید چی کاره هستید. خب بچه‌ها همونطوری که توی محصولاتی که در واقع توی حوزه شبکه گفتیم توی شبکه
شرکت‌های مختلفی هستن، هر کدوم محصولات مختلفی دارن، بر اساس هر کدوم از اونها اومدن دوره‌هایی رو تعریف کردن. توی بحث مجازی سازی هم همین شکل هست. شرکت‌های مختلف محصولات مختلف مجازی سازی دارن که شما بر اساس نیاز خودتون میرید اونها رو انتخاب میکنید و نکته اینجاست که هر شرکتی مسیر راهی که ارائه میده بر اساس محصولات خودش است. مثلا شرکت VMware رودمپ یا مسیر راه تخصصی خاص خودش رو داره. هیچ وقت شرکت VMware نمیاد راجع به محصول مجازی سازی KVM هم مسیر راه بده. خب راجع به محصول مجازی سازی سیتریکس که رقیبش هست بیاد مسیر راه بده. توی این ویدیو من سعی میکنم در واقع طوری به شما مسیر راه رو بدم که یک دید گسترده‌ای نسبت به اکثر محصولات مجازی سازی مختلف داشته باشید که راجع به انواعش هم صحبت خواهیم کرد، هرچند که در حیطه در واقع محدوده این ویدیو نیست، ولی یه گپ میزنیم راجبش. گفتم که گرایش مشخص نمی‌کنم براتون، علاقه‌مندی شما هست که مجازی سازی حالا لینوکسی می‌خواید ببرید جلو یا مجازی سازی با محصولات VMware یا سیتریکس یا چیزهای دیگه. خب اما یه چیزو میتونم گارانتی بکنم برای شما، طی این تجربیاتی که بالاخره 20 سال توی پروژه‌های کلان این مملکت بودیم و یا پروژه‌های بین‌المللی که تو خاورمیانه و در واقع اروپا انجام دادیم تو حوزه دیتا سنتر و مرکز داده، میتونم تضمین بدم به شما که با یادگیری این مسیر راهی که دارم بهتون میگم شما شغلتون رو تضمین کردید و یک متخصص مجازی سازی فوق حرفه‌ای خواهید شد. خب شماره 8 رو میگم چون شماره 7 رو راجع به صحبت کردم. بچه‌ها مجازی سازی یه چیزی هستش که ابتدا شاید به نظرتون سخت به نظر برسه، توی مثلا بگیم لینوکسی، سیتریکسی، فلان، زن، کمو، VMware و محصولات مختلفی که هستش، ولی نکته اینجاست که مثل بحث من توی حالا به امید خدا راجع به تست نفوذ هم صحبت بکنم، راجعش گپ خواهم زد. همیشه یک تاکید دارم، میگم استخوان‌بندی کار رو اوکی کنید بچه‌ها. وقتی استخوان‌بندی مجازی سازیتون اوکی بشه، هر محصول مجازی سازی ویرچوالایزیشن جلوتون بذارم میتونید باهاش کار بکنید و پیاده سازیش بکنید. وقتی استخوان‌بندی شبکه‌تون، سیستم عاملتون اوکی باشه، هر سیستم عاملی بذارن جلوتون، ویندوز، لینوکس باشه، میتونید باهاش کار بکنید. وقتی استخوان‌بندی هک و نفوذ، تست نفوذ، در واقع پن تستتون اوکی باشه، هر کاری بخواید بکنید رو میتونید تکنیکالش رو برید یاد بگیرید. پس استخوان‌بندی‌ها رو خوب یاد بگیرید. اینجا من هدفم این هستش که این رو به شما یاد بدم. بریم ویدیوی بعدی. اما بچه‌ها ما حالا بچه‌ها که میگم اصطلاح دیگه خودتون میدونید که چه جوری است. ما انواع مجازی سازی داریم. مجازی سازی رو خیلی ساده من پیشفرض این رو میگیرم که شما میدونید مجازی سازی چی هست و در حد این که مجازی سازی سرور چی هست رو میدونید. اما مجازی سازی طیف‌های گسترده‌ای داره. این روزها چون با توجه به گسترش شبکه‌ها و اومدن مباحث کلاود و پردازش ابری، اصلا بیس و پایه پردازش ابری مجازی سازی نمیتونیم بگیم نیست، خیلی داره این تخصص گسترش پیدا میکنه و تنوع پیدا میکنه. خب یعنی عجیب و غریب نباشه براتون که هر روز یه نوع مجازی سازی خاص بیاد. اما ما به صورت کلی 4 نوع مجازی سازی داریم که خیلی خلاصه اینجا میگم چون مبحثمون نیستش. مجازی سازی سرور داریم، چیزی که شما بیشتر از در واقع دیگران شنیدید، اینکه یک سروری یک در واقع وجود داره، منابع زیادی داره و من میام این منابع رو تقسیم میکنم، سیستم عامل‌های مختلفی از داخلش میارم بیرون و منابع رو به صورت بهینه استفاده میکنم. حالا محصولات مختلفی هستن که ما اصطلاحاً بهشون میگیم هایپروایزر. شرکت VMware ESXi رو داره، در واقع توی لینوکس ما KVM رو داریم، کمو رو داریم، سیتریکس رو داریم، زن رو داریم. هر کدوم از اینها محصولات خاص سرور ویرچوالایزیشن هستن، یا همون چیزی که معمولا شما به عنوان VPS تو اینترنت میشنوید همون مجازی سازی سرور هست که بیشتر در واقع حوزه کاری و تخصصی و نیاز بازار کار هم مجازی سازی سرور هست. ما یه چیزی داریم به نام مجازی سازی دسکتاپ یا دسکتاپ ویرچوالایزیشن. کاربردش معمولا جاهای حالا سازمان‌های خیلی کلان و بزرگ هستش که شما میخواید سرورهای قوی داشته باشید ولی کلاینتاتون نمیخواید منابع زیادی داشته باشن، میاید مجازی سازی دسکتاپ انجام میدید. به زبان ساده‌تر یک اپلیکیشن این رو در واقع یک
میتونیم بگیم سیستم عاملی رو در اختیار شما قرار میدن تا به مدت در واقع معینی ازش استفاده بکنید و منابع روی سرور قرار داره. با یک دستگاه خیلی ساده و پیش در واقع ضعیف از نظر پردازشی به نام تین کلاینت یا زیرو کلاینت وصل میشید به اون سرور و یک دسکتاپ مجازی در اختیارتون قرار میدید. به زبان خیلی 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 ساده بخوام عرض کنم، یه چیزی مثل ویرچوال در واقع میگن ریموت دسکتاپ مایکروسافت که از راه دور وصل میشید به یک سیستم. ریموت دسکتاپ در واقع شما یک دسکتاپ مجازی دارید که جای دیگه است، منابع پردازشی جای دیگه است و روی سیستم خودتون دارید به صورت در واقع از راه دور استفاده میکنید. اینم یک نوعش هست. مجازی اپلیکیشن داریم. مجازی اپلیکیشن اینجوری هستش که انگار که شما یک نرم افزار روی سیستم خودتون نصب کردید، اما در واقع این نرم افزار روی سرور نصب شده، تصویرش برای شما ارسال میشه، شما با اون تصویر کار میکنید. فرض کنید که ریموت دسکتاپ زدید به یک کامپیوتر، به محض اینکه ریموت دسکتاپ میزنید فقط نرم افزار آفیس باز میشه، ورد میتونید تایپ کنید داخلش، هر چی هم که تایپ کنید روی سرور ذخیره میشه. خب هیچ منبع پردازشی از سمت کلاینت شما نمیگیره. اینم یه جورش. و مجازسازی شبکی یا نتورک ویرچوالایزیشن مبحث تقریبا جدیدی هست که دلیل وجود نتورک ویرچوالایزیشن این هستش که تقریبا الان همه سازمان ها و همه شرکت ها دارن از خیلی از محصولات مجازسازی به صورت گسترده استفاده میکنن، مخصوصا محصولات وی ام ور. دیگه خود یه زمانی بود میگفتیم 4 تا 10 تا 100 تا ماشین مجازی میان تو شبکه، مشکلی نداره. الان هزار ماشین مجازی VPS ممکنه داخل شبکه باشه. مدیریت کردن ترافیک اینها، در واقع ایزوله کردن اینها، امنیت اینها و چیزهای دیگه باعث شد که ما یک سری محصولات راجع به نتورک ویرچوالایزیشن، یعنی میاد چیزی مثل روتر، چیزی مثل سویچ، چیزی مثل فایروال رو براتون شبیه سازی میکنه و بین ماشین‌های مجازی داخل یک سرور میتونه ایزوله سازی انجام بده. به زبان ساده گفتم یک محصولی به نام VMware NSX این کارو مثلا برای شما انجام میده، یا محصولات مختلفی که اینجا گفتیم. مثلا توی دسکتاپ ویرچوالایزیشن محصول VMware هورایزون خیلی معروف است، یا توی اپلیکیشن ویرچوالایزیشن VMware TNAP خیلی در واقع مطرح است. خب همینجا باید شما یه چیزی تو ذهنتون بیاد که وقتی داریم راجع به مجازی سازی صحبت میکنیم اسم یک شرکتی خیلی زیاد داره تکرار میشه، شرکت VMware. چرا؟ چون بازار اغلب یا اکثریت بازار مجازسازی در دنیا رو شرکت در واقع VMware در اختیارش داره. بنابراین همونطوری که توی ویدیوهای مسیر راه دیگه گفتم، اگر میخواید موفق باشید شما باید با محصولی کارتون رو شروع بکنید که بیشترین حجم و اندازه بازار کار رو در اختیار خودش داره و VMware به این شکل است. پس ما مسیر راه یادگیری مجازی سازیمون رو مبتنی بر آموزش‌های شرکت VMware میذاریم. خب بریم ببینیم مسیر راه چی هست و نقشه راه یادگیری مجازی سازی از نظر من چی هست. خب دو تا نقشه راه قرار هست به شما بدم. یکی نقشه راه مبتنی بر محصولات VMware هست که بازار کار تضمین شده و گارانتی شده ای داره که الان بحث میکنیم، راجع به صحبت میکنیم، و یکی راجع به در واقع نقشه راهی هست که مجازی سازی های سیستم عامل لینوکس رو با هم بررسی میکنه که معمولا تو دیتا سنتر هایی که کار هاستینگ و سرویس دهنده‌های اینترنتی رو انجام میدن اون مطرح هست. خب همونطوری که گفتم بچه‌ها، یادگیری مجازی سازی چیزی جدا از یادگیری شبکه نیست. یعنی اگر شما الان دارید این ویدیو رو میبینید، قطعاً ویدیوی شبکه را از کجا شروع بکنیم من رو دیدید و با این پیش زمینه میاد جلو. اگر چیزی رو دارم بهتون منتقل میکنم و یاد میدم به شما و دارم توصیه میکنم، خودم رو مدیون شما نمیکنم. تمام چیزهایی که دارم به شما میگم نتیجه تجربیات و سابقه کاری من هست بچه ها. نرفتم چیزی رو ترجمه میکنم بیام به شما بگم. الان نقشه راه یادگیری مجازی سازی در VMware رو اگر در گوگل سرچ بکنید VMware Certification Roadmap یا VMware Training Roadmap، اصلا یک بیشتر از 30-40 تا دوره براتون میاره که بیشتر گیجتون میکنه تا اینکه بخواد شما رو آماده وارد بازار کار بکنه. پس و اکثر متاسفانه چیزهایی هم که به فارسی این روزها ترجمه میشه فقط ترجمه هست، یعنی یک مترجم اومده ترجمه کرد. این رو دقت کنید. وقتی میخواید وارد حوزه مجازی سازی VMware بشید، توصیه اکید من این هستش که حتما مسیر راه و نقشه راه یادگیری شبکه رو تا اون مهندس عمومی شبکه گفتیم یک الزام هست. یعنی چی؟ یعنی یادگیری نتورک پلاس، MCSA ویندوز کلاینت، MCSA ویندوز سرور، سیسکو CCNA، لینوکس اسنشیالز یک الزام در همه تخصص‌های شبکه و امنیت است. شما این 5 تا دوره رو باید برای ورود به همه حوزه‌های شبکه بلد باشید. اوکی؟
همینجا مشخص هست که از صفر نمیتونید کاری بکنید و این یک گرایش تخصصی است. حالا فرض رو برای میگیریم که شما یک شبکه کار در واقع عمومی هستید و میخواید وارد بازار کار بشید و تو حوزه مجازی سازی میخواید گرایش انتخاب بکنید. خب یه سوالی، نصیر این همه دوره گفتی به چه درد میخوره؟ توی مجازی سازی چه کاربردی داره؟ چرت داره میگی. مجازی سازی که اینا رو نیاز داره. بذارید براتون بگم. خب شما دارید مجازی سازی شبکه کار میکنید. طبیعتا مبانی و مفاهیم فناوری اطلاعات و شبکه‌های کامپیوتری، آی پی ادرسینگ و لایه‌های او اس آی، کاپ کشی فلان اینا رو باید بدونید که در نوری نتورک پلاس اینا رو یاد میگیرید. شما باید بحث نصب و راه اندازی سیستم عامل‌های ویندوز، اختلالاتی که داخلشون به وجود میاد، پرمیشن ها، پرینتر ها و خیلی مسائل دیگه مربوط به ویندوز کلاینت رو باید بلد باشید به عنوان کسی که کار ساپورت یا پشتیبانی مجازی سازی میخواد انجام بده. شما باید با سرویس های ویندوز آشنایی پیدا بکنید، بدونید که تداخلی با سرویس های مجازی سازی تو نداشته باشن، بتونید راه اندازی بکنید و حتی خود سرویس های مجازی سازی ممکنه عضوی از شبکه مایکروسافتی شما باشن، پس نیاز دارید که دوره MCSA رو بلد باشید. جلوتر می‌بینید که در خود مجازی سازی، در تکنولوژی‌های مجازی سازی ما سویچینگ داریم، روتینگ داریم، ویلن بندی داریم و خیلی از چیزهایی که مرتبط با زیرساخت شبکه میشه. اینجا سیسکو CCNA به شدت به شما کمک میکنه، CCNA روتینگ و سویچینگ. و در نهایت دوستان VMware، من نمیگم حالا خیلی پیره این کارم، ولی من از زمانی که VMware ESX بود من اولین سیستم مجازی سازی که باش کار کردم VMware ESX 3.5 بود. خب بعد شد ESX i4. حالا تفاوت این آی چی بود؟ VMware در واقع اولین بار خودش سیستم عامل مجزا یا یک هسته مجزایی نداشت. خودش مبتنی بر یک نرم افزاری بود که روی لینوکس می اومد نصب میشد و ما با لینوکس باش کار می‌کردیم. یعنی بیس و پایه و اساس VMware ESXi که هایپروایزر یا نرم افزار مجازی سازی ما هستش لینوکس بود و کاملا خط فرمانش بش یا همون خط فرمان لینوکس بود. لینوکس خیلی به شما کمک میکنه که بتونید با خط فرمان با ماشین‌های مجازیتون در ارتباط باشید، پیکربندی در واقع ESX تون رو انجام بدید و چیزهای دیگه. از 3.5 به بعد خود شرکت VMware اومد یک کرنل یا یک هسته اختصاصی برای خودش نوشت و دیگه شد VM کرنل. خب یعنی کرنل اختصاصی خودش رو نوشت و همچنان دستوراتی که شما داخل کرنل یا اون قسمت در واقع خط فرمان VMware میتونید وارد بکنید، حد زیادی همون دستوراتی هست که داخل در واقع شل لینوکس یا بش نوشته میشه. به خاطر همین دونستن لینوکس یک الزام هست، حداقل در سطح لینوکس اسنشیالز. خب الان فهمیدید تا حدی چرا این الزامه و آقای نصیری باید اینا رو یاد بگیریم تا بریم مرحله بعدی. اما میریم سراغ یادگیری تخصصی، مسیر راه مربوط به مجازی سازی VMware. خب VMware اولین دوره‌ای که بچه‌ها معمولا حالا جاهای مختلف اسمای مختلف هست، من سادهش رو دارم میگم. اولین دوره‌ای که شما باید یاد بگیرید در حوزه مجازی سازی VMware دوره‌ای هست به نام VMware VCP DCV. VMware که VMware VCP مخفف در واقع VMware Certified Professional هست، متخصص گواهی نامه داره، نمیدونم چیه VMware. خب VCP رو خیلی مدارکش رو تنوع مدارک VCP زیاد هست. خب یعنی نمیتونیم بگیم طرف دوره VCP دیده، هرچند کلید واژه‌اش VCP هست توی همه جای دنیا، اما معمولا وقتی به VCP اشاره میکنیم طیف گسترده‌ای از مدارک شرکت VMware رو در بر میگیره. VCP DCV شما باید ابتدا یاد بگیرید، Data Center Virtualization یا مجازی سازی مرکز داده. این از همش مهمتره. ببینید شما این دوره مهمترین و اصلی ترین دوره VMware هست، یعنی بدون شک. شما بستر مجازی سازی، زیرساخت مجازی سازی و هسته مجازی سازی که برای شبکت میخوای راه اندازی بکنی رو در دوره VCP DCV یاد میگیرید. کار کرده ما نرم افزار در واقع مجموعه نرم افزارهای vSphere، ESXi، ایجاد کردن ماشین‌های مجازی، ویلن بندی، vMotion، های اویلیبیلیتی، FT و خیلی از مسائل دیگه رو در دوره آموزشی VCP میشنیم. بعضی اوقات دیدم که به دوره آموزشی VCP دوره ICM هم میگم. بچه ICM
دوره VCP از سطح ICM بالاتر است. ICM باز هم مثل VCP چند تا دوره مختلف در شرکت VMware میشه. خب ما دوره در واقع ICM مخفف Install Configure Manage هست اگر اشتباه نکنم. آره خب هر محصولی از شرکت VMware تقریبا یک دوره ICM یا نصب و راه اندازی و مدیریت داره. خب وقتی که راجع به ICM Data Center Virtualization صحبت می‌کنیم یعنی راجع به نصب، پیکربندی و مدیریت مجموعه vSphere صحبت می‌کنیم. این میشه هسته و گل کار. تقریبا تا همین دوره رو یاد بگیرید شما متخصص مجازسازی هستید. اما قرار نیست درجا بزنید که همین مسیر راه رو من داخل در واقع شبکه رو از کجا شروع بکنم تا اینجا گفتم بهتون. اما بعد از یادگیری محصولات در واقع vSphere این توصیه من هست بچه‌ها، قابل نقد هستا. خب اما من خیالم راحته شما با این مسیر راه برید شغلتون کارتون گارانتی شده است. شما باید بتونید از ماشین‌های مجازیتون دیتاهایی که داخلش وجود داره، نرم افزارهایی که وجود داره بتونید به صورت در واقع خاص بکاپ بگیرید و پشتیبانی بگیرید. خود شرکت VMware یک محصولی داره به نام VDP. اگر شما VMware VDP VMware Data Protection Manager اگر اشتباه نکنم VDP بود. یک نرم افزاری برای در واقع بکاپ گیری هستش. اما من توصیه‌ام این هستش که نرم افزار ویم بکاپ که نرم افزار فوق تخصصی بکاپ هست رو به عنوان مکمل مجازسازیتون یاد بگیرید. خب که از قابلیت‌های خوب ویم بکاپ این هستش که به صورت مجزا میتونه سرویساتون رو بکاپ بگیره. یعنی میتونه از SQL سرورتون جدا بکاپ بگیره، میتونه از اکسچنج سرور و ایمیل سروراتون جدا بکاپ بگیره، میتونه از فایل هاتون جدا بکاپ بگیره و میتونه از ماشین‌های مجازیتون هم جدا بکاپ بگیره و خیلی آپشن‌های بکاپ لذت بخشی داره. هرچند ویم فقط بکاپ نیست، مجموعه مانیتورینگ مجازسازی هم روش هست که پکیج ویم بام میشه و تو مبحث من الان نیست. توصیه میکنم که حتما این ابزار رو یاد بگیرید. ابزار یاد گرفتن در مجازسازی خیلی مهم هستش. خب حالا بچه VMware Horizon View همونی هستش که راجع به صحبت کنیم. ویرچوال دسکتاپ. حالا میخوای برای یک سازمان VDI راه اندازی بکنی یا در واقع مجازسازی دسکتاپ راه اندازی بکنی. همین این نکتهش اینجاست بچه، شما VCP DCV رو بلد نباشید نمیتوانید با Horizon View کار بکنید. اوکی؟ VCP DCV رو بلد باشید نمیتوانید با ویم بکاپ کار بکنید. خب پس الان باید متوجه شوید که دوره VMware VCP DCV هسته اصلی همه دوره‌های تقریبا در واقع دوره‌های اولیه شرکت VMware هست، چون گل کار اینه. خب مثل اینکه بگیم من میخوام با آفیس کار بکنم بعد بگیم خب من ویندوز نمیدونم یا ویندوز نصب نیست، نیازی به ویندوز ندارم، یه همچین حدیه. خب پس شما دوره VMware Horizon View رو، من کد نمیگم، Horizon View شما الان اگر برید داخل در واقع رودمپ شرکت VMware میبینید که برای خودش ICM داره، برای خودش در واقع VCP داره و چیزهای دیگه. من فقط عنوان ابزار رو میارم دیگه، کدش رو نمیارم. خب پس یادگیری VDI با محصول هورایزون ویو و پیش‌مرز یادگیری VCP. خب این پکیج دیگه. اما خب ببینید شما بچه یاد میگیرید با VCP Data Center Virtualization. من دانشجوهای خیلی زیادی داشتم، خوشبختانه لذت میارم از اینکه دوره رو گرفته، دوره VCP من رو گرفتش و با جرأت و با قدرت حالا رفت یک دیتا سنتر رو پروژهش رو گرفت 0 تا 100 مجازسازیش انجام داد. فکر کنم سال 96 یا 95 50 میلیون تومان یه پروژه گرفتش انجام داد و دمش هم گرم. یعنی انقدر این دوره کامل و جامع هست که میتونی شما 0 تا 100 یک دیتا سنتر رو واقعا مجازسازی بکنید. ببینید بعد از یه مدت که کار میکنید فقط بحث الان VCP DCV یا ICM ها نصب، پیکربندی و مدیریت هستش. بعد از یه مدتی که خیلی کار کردید، تجربیاتتون رفت بالا و پیشرفت کردید، به جای میرسید که بحث بهینه سازی و استفاده بهینه از منابع، رفع اشکال ها و توسعه در واقع پلتفرم مجازی سازیتون براتون مسئله میشه، برای سازمان ها مسئله میشه.
اونجا دیگه شما صرفا نصب و راه اندازی به کارتون نمیاد، چون باید تحلیل بکنید مشکلات یک شبکه در حوزه مجازی سازی چی هستش، چه در واقع نیازهایی داره، چه جوری میتونید توسعهش بدید، تا چه حد توسعه بدید، چه منابعی نیاز داره، چه سخت افزارهایی باید اضافه حذف بشه، باتلنک ها یا مشکلات در واقع سرعت رو تشخیص بدید و چیزهای دیگه. VMware برای این کار یک دوره تخصصی یا بهتر بگیم یک دوره فوق تخصصی میذاره به نام Optimize and Scale. Optimize and Scale یعنی شما اگر داخل دوره های VMware بگردید، دوره‌ای داریم به نام VMware VCP تا اینجاش که یکی هستش، VMware Certified Professional. Data Center Virtualization هم DCV هست، اما VCAP دارم. VCAP حالا فکر کنم Optimize and Scale باشه، نمیدونم ویکپ رو نمیدونم مخفف چیه، ولی میدونم عنوان دوره اپتیمایز اند اسکیل هست. یعنی شما کارتون یادگیری نصب و راه اندازی و اینا رو بلدید دیگه، راه اندازیش براتون چیز سخت نیست. حالا میرید سراغ حرفه‌ای رفع اشکال بکنید، پول بگیرید بابت رفع اشکال کردن. من یه چند تا پروژه داشتم که واقعا نیازی به نصب و راه اندازیشون نبود، به یک مشکلی در حوزه شل در واقع VMware خورده بودن که اصلا از لحاظ محیط گرافیکی غیر قابل حل بود و باید من میرفتم کامنت هایی رو، اسکریپت هایی رو اجرا میکردم در واقع کرنل VMware تا مشکلات حل بشه. اونجا پول رفع اشکالتون رو هم جدا میتونید بگیرید. این دوره به صورت ویژه طراحی شده برای رفع اشکال، توسعه و بهینه سازی محصولات VMware در مراکز داده که بهش میگن VMware Optimize and Scale. شما با این پکیج یک متخصص مجازی سازی فوق حرفه‌ای خواهید شد که کارتون تضمینه. یعنی این پکیجی که گفتیم. خب اما ممکنه همین الان سوال بشه براتون، حالا من لینکش رو میذارم براتون، که آقای نصیری من رفتم رودمپ شرکت VMware رو نگاه کردم، شاید بالای 30-40 تا عنوان دوره بود، چجوریه؟ بچه نکته اینجاست. خب شرکت VMware بر اساس نیاز بازار کار جهانی و خیلی از مواردش در واقع به صورت تفکیک شده با تخصص‌های گرایش‌های مختلف، تایتل‌های سرتیفیکیشن یا اون مدارک مختلفی داره. مثلا همین VCP DCV 3 تا لول داره، 3 تا 4 تا لولش کرده، یا مثلا برای VMware Horizon View 3 تا 4 تا لول کرده، یا برای VCAP 3 تا 4 تا لول کرده، یا برای بحث اپتیمایز اند اسکیل رو برای تخصص‌های مختلف آورده. اگر من الان بخوام همه اینها رو براتون باز کنم، مثلا الان VMware یک گواهینامه داره به صورت تخصصی برای مباحث دیوآپس و در واقع مثلا کوبرنتیز، یک گواهینامه یا دوره تخصصی داره به صورت ویژه برای اوپن استک و مباحث کلاود درگیر شدن. خب من الان نمیخوام اون رو باز کنم، من میخوام یک پکیج آموزش مجازی سازی براتون به عنوان نقشه راه بگم که شما بعد از یادگیری اینها خودکار خودتون متوجه میشوید که بر اساس نیازتون چه چیز دیگه ای رو قرار هست ادامه بدم. خب و من یک نکته ای هستش در یادگیری، چون بعد دوستانی که ابتدای کار هستن یه مقدار براشون سخته که مثلا انتظار دارم 20 تا 30 تا دوره رو من لیست کنم بهشون بدم که یاد بگیرم. بچا از یه حدی به بعد سطح یادگیری شما بسیار سریع میشه. خب اگر شما نتورک پلاس برات 100 سختیش، خب MCSA ویندوز سرور سختیش میشه 70، خب لینوکس اسنشیالز تو این مسیری که داریم میریم سختیش میشه 50. VMware VCP رو اگر بیاد یاد بگیرید سختیش میشه مثلا سختی مجازی سازیتون اگر 100 باشه، وقتی به یادگیری هورایزون میرید سختی میشه 30. آقای نصیری چرت و پرتا چی میگه؟ چرا اینقدر؟ همه اینا رو گفتم برای اینکه بدونید وقتی که شما شروع میکنید به یادگیری و مفاهیم توی ذهنتون میاد و دائما شروع میکنید رشد و پیشرفت کردن، سرعت یادگیری شما تفاوت میکنه. من محمد نصیری اگر قرار باشه الان یک ابزار جدید شبکه‌ای یاد بگیرم یا یک محصول جدید شبکه‌ای یاد بگیرم، دیگه نیازی نیست همه چیزو از صفر یاد بگیرم و کل این مسیر راه رو برم تا یاد بگیرم. شاید یک هفته 2 هفته با اون محصول کلنجار برم، یاد میگیرم و متخصص میشم. پس یادتونه اینا رو گفتم تا بدونید اگر دوره‌های دیگه محصولات دیگه ای از VMware دیدید، به راحتی طی 1-2 هفته میتونید اون محصول رو جزء تخصصاتون بیارید، ولی این هسته رو برای تبدیل شدن به عنوان یک متخصص مجازی سازی حتما جلو برید. حالا بعضی از مدارکی هم که اینجا نوشتم ممکنه به این اسم دقیقاً توی رودمپ
شرکت VMware نباشه، این رو در واقع فاکتور بگیرید ازش، چون الان برید توی رودمپ VMware گفتم چند تا VCP میبینید، چند تا DCP میبینید، چند تا VCAP ممکنه ببینید، قاطی نکنید. این چیزی که به شما میگم رو ببرید جلو، مطمئن باشید موفق میشید. حداقل من میتونم گارانتی بدم که موفق باشه. هر کس هم دوست داشت بحث بکنه بگید پشت سر محمد نصیری چیزی نگو، جرأت داری بیا جلوش صحبت کن، گپ بزن و چالش بگیر، چون ما پشت سرمون حرف زیاد داریم ولی جلو رومون کمتر کسی جرأت میکنه حرف بزنه، خوشبختانه. خب این از مسیر راه یادگیری VMware بود. اما ما یک سری مجازی سازی داریم، محصولات مجازی سازی داریم که بیشتر در مراکز هاستینگ مورد استفاده است. هرچند در سازمان ها و شرکت ها وجود داره و استفاده میشه، اما نه به اندازه‌ای که در فضای وب و خریداری ماشین های مجازی، چون رایگان هست بدون تعارف. VMware یک محصول پولی هست در همه جای دنیا، اما محصولات لینوکسی محصولات رایگانی هستن. برای یادگیری مجازی در لینوکس یه مقدار رودمپتون بچه تخصصی تر میشه و حرفه‌ای تر میشه. خب شما یه مقدار داخل VMware با حالت گرافیکی زیاد کار میکنید، اما در لینوکس کمتر حالت گرافیکی. برای این کار خب طبیعی هستش که دانش لینوکس اسنشیالز رو باید داشته باشید، اما دیگه باید تخصصی تر لینوکس رو برید. حتما با سیستم عامل لینوکس به خوبی باید آشنا باشید و کار کرده باشید در سطح LPIC1. حتما با سرویس های لینوکسی باید خوب باشید، یعنی یک ادمین شبکه خوب لینوکسی باید باشید که در سطح LPIC2 دانشی داشته باشید و در نهایت میاد توی دوره LPIC3 یک گرایش تخصصی به نام ویرچوالایزیشن، اگر شما نکنم جدیدن شده ویرچوالایزیشن اند کانتینریزیشن. خب یعنی هم بحث مجازی سازی رو داره، هم بحث کانتینرها که مباحث مربوط به سرویس داکر هستش. اینها یک پکیجی است که الان توی اینترنت محبوب هست، مخصوصا برای مراکز داده، مخصوصا برای سرویس دهنده‌های هاستینگ. اگر کسی میخواد به عنوان متخصص مجازی سازی در هاستینگ بیاد، حتما گرایشش به این سمت میاد. خب اما خب این پکیجتون کامل شد، شما ابزارها رو هم خوب باید یاد بگیرید. بچه ابزارها که میگم توی LPIC3 خیلی از این ابزارها بررسی میشه، اما خب مثلا ما یک محصولی داریم به نام پروکسموکس که توی آلمان PVE هم هستش. این یک محصول مجازی سازی مبتنی بر یک نرم افزاری است به نام KVM که توی LPIC3 میخواد، ولی خب گرافیکشو بهتر کرده، روش کارشو بهتر کرده، ویزارد براش نوشته و خیلی چیزهای دیگه. یادگیری پروکسموکس خیلی کمکتون میکنه که مجازی سازی در لینوکس رو راحت بتونید انجام بدید، یا زن سرور به همین ترتیب و داکر به صورت جداگونه که حالا مبحث مجازی سازی در داکری خودش یک سطح جداگونه. این پکیجی هست که شما در حوزه مجازی سازی لینوکس از شما یک غول مجازی سازی لینوکس در میاره بدون تعارف. کمتر کسی و پول و درآمد حوزه، من خودم ترجیحاً همه جا الان دیگه تخصصم از محیطای گرافیکی سالهاست بردم سمت محیطای خط فرمانی، چون پول بهتری داره بدون تعارف. خب بچه‌ها هر ببخشید ننه قمر جرأت میکنه بیاد تو محیط گرافیکی ویندوز وارد بشه به عنوان ادمین شبکه، یا بیاد با VMware کار بکنه نکسن که VMی درست کنه در حد ساخت و راه اندازی نه توسعه. اما هر کسی جرئت نمیکنه با لینوکس شوخی بکنه و اینجاست که گل کار مشخص میشه. خب من سعی میکنم لینک دوره ها رو هم براتون بذارم، اگر دوست داشتید بپرسید، حالا سوال بیشتری داشتید، من ایران سایسک در اینستاگرام در خدمتتون هستم. تا اینجا اومدید یادتون نره خدا وکیلی اگر یک جمله به درتون خورده حتما سابسکرایب کنید و کانال رو به دوستاتون معرفی کنید که من انگیزه پیدا بکنم ویدیوهای نقشه راه بیشتری بگم، چون کسی نمیگه. همینجاش هم که تا اینجا جرأت کردیم گفتیم کلی نقد میشه قطعا. خب بریم سوالات متداول در نقشه راه یادگیری مجازی سازی رو با هم مرور کنیم. خب برای یادگیری مجازی سازی بعد از شبکه رو یاد بگیریم، قطعاً راجبش صحبت کردیم بدون شک، اصلا پیش زمینه هم هست. چه مدت طول می‌کشه به شما تبدیل به یک متخصص مجازی سازی؟ اصلا این مدت رو با هم صحبت نمی‌کنیم. همونطوری که راجع به مجازی سازی صحبت کردیم، این کاملا بستگی به IQ شما داره، کاملا بستگی به این داره که چقدر در روز زمان می‌ذارید برای این، چه محدودیتی دارید و خیلی چیزهای دیگه. هیچ وقت کسی نمیتونه به شما بگه 6 ماهه، 2 ماهه، 3 ماهه یا مثلا 2 ساله تبدیل به یک متخصص میشید. این کاملا یک فاکتور نسبی است. بازارگاه مجازی سازی در ایران چجوریه؟ ببینید یه نکته رو بگم بچه‌ها، شما مجازی سازی رو به عنوان یک گرایش فوق تخصصی باید در نظر بگیرید. کسی که مجازی سازی یاد میگیره میتونه پروژه های مجازی سازی انجام بده.
فقط سازمان‌های خیلی بزرگ ما در ایران هستند که یک نفر متخصص مجازی سازی به صورت دائمی داخلشون هست، اما اکثر سازمان‌های ما به صورت در واقع مستقر کسی رو به عنوان متخصص مجازی سازی ندارن. یعنی اون ادمینی که حالا به عنوان ادمین مایکروسافتش هست کمی هم مجازی سازی بلده، پس به عنوان یک مکمل در نظر گرفته میشه. اما خب کسی که مجازی سازی فوق حرفه‌ای بلده و میگم پروژه میگیره، درآمدش از اون پروژه است، درآمدش از اون مشاور است. من خودم بیشتر درآمدم از این بوده که دیتا سنتر هایی که رفتیم 0 تا 100 ویرچوال کردیم. دیتا سنتر قدیم بوده، دیتا سنتر فیزیکی بوده، دیتا سنتر خیلی در واقع نرم افزاری قدیمی داشته و پروژه تبدیل اینها رو به عنوان یک پیمانکار گرفتیم، در صورتی که من جای دیگه هم به عنوان مشاور، به عنوان در واقع چی میگن مجری داشتم کار میکردم. اینشه آپشنش. ولی در تمام دنیا اگر فوق تخصصی میخواید کار بکنید، مجازی سازی میتونه شغلای خوبی داشته باشه. ولی اگر میخواید فقط مجازی سازی کار بکنید، باید وارد شرکت هایی بشید که پروژه های مجازی سازی تخصصی انجام میدن. مثلا یکی از دوستان ما که از مدرسین خوب سایت ما هم بود، الان از دوستان خوب من هست در آلمان، اسم میارم چون همه میشناسیدش، شاید دوست نداشته باشه، الان داخل یک شرکت حوزه کلاود در آلمان کار میکنه و تخصصش فوق تخصص مجازی سازی الان محسوب میشه. اوکی، این است. نرم افزار هایپر-وی در مجازی سازی چقدر کاربرد داره؟ بچا درگیر این نشید مقایسه هایپر-وی و وی ام ور. من بازار کار واقعی دنیا رو به شما معرفی کردم. هایپر-وی رو بدونید، یاد بگیرید، نصب و راه اندازی چند تا ماشین مجازی رو داخلش بدونید، اما بدون تعارف هنوز سالهای سال فرصت داره. در واقع مایکروسافت فاصله داره با وی ام ور برای اینکه بخواد بازار کار مجازی سازی رو از آن خودش بکنه و هنوز که هنوزه، از نظر من هایپر-وی یک هایپروایزر تیپ 2 هست و روی یک سیستم عامل نصب میشه و خودش سیستم عامل است. پس اصلا راجبش صحبت نکنید، حداقل راجبش با من صحبت نکنید که 2 دهه بزرگترین پروژه های کشور رو شرکت کردیم، چیزی به نام هایپر-وی رو من ندیدم. حالا اگر دوستانی متعصب هستن، دوستان بگن هایپر-وی فلان، چیزی که گفتم به شما رو برای دوست نداری به جهنم برو هایپر-وی بخون. به من چیزی که فکر میکنم به دردت میخوره رو میگم، میخوای گوش بده میخوای نده، به جهنم. والا اعصاب نداری. آیا مجازی سازی فقط یک تخصص مکمل؟ بیشتر مکمل هست، اما الان راجع به صحبت کردیم که چقدر میتونه گسترده باشه. از کدوم مرحله به بعد میتونیم وارد بازار کار بشین؟ اصلا شما وارد بازار کار شدید. در بحث شبکه رو از کجا شروع بکنیم؟ نمیتونیم بگیم کسی صفر وارد مجازی سازی بشه. شما باید تو بازار کار باشید، معنی نداره صفر وارد بشید. یادگیری لینوکس چقدر برای یادگیری مجازی سازی لازم است؟ اصلا الان دیگه میتونم بگم 100% لازم است. حداقل شما در سطح LPK 1 باید بدونید. گرایش های دیگه از مجازی سازی وجود داره؟ بله، گرایش ها زیاد هست. چیزی که هدفی که من امروز داشتم از این ویدیو این بود که هسته اصلی قدرت مجازی سازی شما رو در واقع بهتون معرفی کنم، نقشه راهش رو بگم. این از در واقع بحث نقشه راه یادگیری مجازی سازی است. خب دوستان، من رو میتونید در اینستاگرام و یوتیوب با اکانت ایران سایسک، ایران سایبر سکیوریتی دنبال کنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و هر سوالی که داشتید زیر همین ویدیو بپرسید، من در اسرع وقت پاسخ میدم. تا ویدیوی بعد، یا علی، خدا نگهدار.